دوستان و شنوندگان عزیز، اینک ارتباطمون با آقای بنصر برقرار شده و از این لحظه بعد تلفن های ما 2046-31-43-48-38 خواهد بود. بنصر با سلام و درود فراوان خدمتتون و سپاس داریم که دعوت ما را پذیرا هستید و سپاس داریم از این محبتی که نسبت به این رادیو دارید. آقای بنصر، هموطنان عزیز من سوالاتی را فرستادن که خواستیم با شما در میان بذاریم، اهم مهمان را با ما و با شنوندگانمان در میان بذارید. شنوندگان عزیز، یادآوری میکنم که این گفتگو یا مصاحبه از طریق اینستاگرام آقای بنی‌صدر با آیدی @ای بنی‌صدر هر جمعه پخش میشود. با درود فراوان به شما آقای بنی‌صدر، در رابطه با ویروس کرونا سوالی هست از این قرار. ویروس کرونا مدیریت های مختلف را در جهان آشکارتر کرد. ایران زیر حمله سه ویروس استبداد، تحریم ها و کرونا میباشد و به نظر میرسد که هنوز عواقب کامل مدیریت جمهوری اسلامی عیان نشده باشد. در این وضعیت رفتار جمهوری اسلامی، رفتار قدرت‌های خارجی و رفتار مردم ایران را شما چگونه ارزیابی می‌کنید؟ دو اینکه آیا رژیم کوتاهی یا قصور در امر پیشگیری و درمان مبتلایان به ویروس کرونا را فرصتی برای مظلوم‌نمایی و رفع تحریم‌ها شمرده است؟ من میکروفون را در اختیار شما می‌دارم. بفرمایید آقای بنی‌صدر. با سلام به شما و شنوندگان گرامی شما. بله، درسته، در جهان امروز با بیماری ناشی از این ویروس کرونا، بنابر اینکه نوع متصدی چه باشد، قدرت مدار و قدرت محور باشه یا پابند به حقوق انسان باشه، تفاوت میکنه. چنانکه رئیس جمهور برزیل، موضع رئیس جمهور برزیل و آقای ترامپ رئیس جمهور امریکا و آقای خامنه ای خیلی با هم مشابه. اون آقای رئیس جمهور برزیل که میگه که یک گریپ کوچیکه، این چرا اقتصاد رو بخوابانیم برای خاطر این ویروس، برای این بیماری؟ خیلی ظاهرش یک سواله که طرف میگه من نگرانم آقا، این اقتصاد تعطیل میشه این. ولی واقع قضیه اون امر مستمریش که سرمایه داری ایجاد کرده، رویه کرده، منتها این هیچ وقت بر زبان نمی آمد. اون چیه؟ اون این است که در مقام مزاحمت میان جان انسان و منافع سرمایه داری، منافع سرمایه داری مقدم است، انسان قربانی بشود رواست. این رئیس جمهور برزیل اینه میگوید در واقع. و الا خب آقای محترم، چرا اقتصاد بخوابه وقتی شما میدانید که 10 برابر کل تولید ناخالص دنیا در سال 2018 حالا بیشتر هم شده، پول در بازار سرمایه، در بازار فراورده های مشتق جریان داره. شما میگید 20 کشور جهان که ثروتمندان قرار است جمع بشوند، 5,000 میلیارد پول تصویب بکنند که این اقتصاد دنیا رو نگه داره. خب از کجا این پول بیاد؟ این بودجه های این 20 کشور همشون کسر دارن، همشون کسریشون از تولید ناخالص ملی کشورهای خودشون بیشتره. پس در واقع میخوان 5,000 میلیارد دلار هم بر و که ایجاد کسر بودجه بر قرضه ها بیفزاین. و کی میپردازه رو؟ از گرده کی میکشن اینو؟ مردم زحمتش. خب آقا از اون 10 برابر کل تولید ناخالص ملی دنیا اقلا یک صدومشو شما از اون سرمایه ها مالیات بگیرید. اقتصاد دنیا رو که نگه میداری هیچی، تمام این فقر و فاقه هم از روی زمین بر میدارید، با موفقیت هم با این بیماری مبارزه میکنید. ولی نه، به او نمیشه گفت، اصلا اینا نماینده اونن، پس به اوش کار نداره. میگه من کسر بودجه درست میکنم که این کارفرمایی ها و اینها نباید اینا ناگزیر بشن برن از اون پولا بیارن خرج بکنن. نه، دولت به حساب ملت کسر بودجه ایجاد کنه به اونا بده. حالا بعضی دیگه نه، میگن آقا اقتصاد برای انسانه، انسان برای اقتصاد نیست.
و این میبینید دوتا طرز اداره است، دوتا مدیریته. حالا کشور ما یک آقای رهبری دارد که این به قول وزیر سابق بهداشت، یعنی قبل از این وزیر کنونی، اون وزیر بوده، آقای قاضی زاده هاشمی، میگوید من اواخر آذر اوائل دیما هشدار دادم. پس این آقا اون از اون زمان آگاه، مخفی کردن. مخفی کردن برای اینکه میخواستم مراسم تشییع جنازه و به خاک سپاری آقای قاسم سلیمانی رو به اون ترتیبی که دیدیم انجام بدن. مخفی کردن برای اینکه میخواستن 22 بهمن جمعیت کشی کنن که چندان موفق نشدن. مخفی کردن برای که انتخابات انجام بدن، اونم که تحریم شد. مخفی کردن حالا برای چی؟ وقتی که دو تن در قم کشته شدن این از پرده بیرون افتاد، قبل از اون چرا مخفی بود؟ سوال مهمیه. آیا این آقای خامنه‌ای به این سوال جواب داده میده؟ نه. آقای روحانی چطور؟ خیر. کدام یک جواب میدن؟ هیچ کدوم. این که یک استبدادی به کلی خود رو معاف بداند از پاسخ گفتن وقتی حیات مردم در خطر است، در استبداد ها کم ماننده. یعنی با کمال به اصطلاح گستاخی میاد و یه روز میگه تقصیر جن و انسه، حالا دیده دستش انداختن، آماده میگوید منظورم از جن و انس اسرائیلی هست. یه روز میگه که این جنگ ویروسیه، امریکا را انداخته. حالا سفیر چین میام میگه که نه، این حرف احمقان است. و در واقع اونی که باید بگوید نمیگوید. آقا شما این امر رو چرا مخفی کردید؟ اصلا وقتی مطلع شدید اقلا چرا این رفته آمده به چین رو متوقف نکردید؟ حالا یک کسی نوشته، آقای عباس عبدی، میگوید که این میذاره به پای آقای روحانی، میگوید اینشون امیدواره که این بیماری رو وسیله بکند. خوب تماشا کنید این اون فسادی که گفتم در غرب هست که میگوید انسان قربانی سرمایه. حالا توی وطن خود ما تو باشه ببینید که چقدر فضاحت باره. اگر حقیقت داشته باشه و نقل حقیقت نداشته باشه خب باید توضیح بدن دیگه. میگوید ایشون برای اینکه امریکا دست از این تحریم ها بردارد، یک وعده هایم به او داده شده، خیلی جلوی این پیشرفت بیماری را نمیگیرد. مردم ایران 40 ساله این رژیم هر خیانتی، هر جنایتی، هر فسادی باهاش به شما تحمیل کرده. اما این یکی یه باهاییست که به عقل دور در نمیاد. یک جنایت وصف ناپذیریست. به قیمت اینکه شما گروه گروه کشته بشوید از این بیماری، این آقا میخواد امریکا رو وادار کنه که دست از تحریم ها بردارن. حالا که تا امروز هم به عکس شده، اون هی به تحریم هم اضافه کرده، میگن ور نمیدارن. این از که وجود این رژیم مقدم است بر حیات شما مردم ایران. این کجا دیده؟ کی دیده؟ دولت در اینه که خدمت مردم بکنه. نه، اینجا وارون است. وارون است. نه وارون است اینکه مردم باید خدمت رژیم ولایت مطلقه رو بکنن، بلکه برای این آقای رهبر باید جان بدهن، اونم با شکنجه. و چون این بیماری اونایی که گرفتن میدونن و کسی که به این بیماری مبتلا شده بوده و علاج شده میگه این حالت خفگی که با آدم دست میده عینا مثل که آدم تو آب داره خفه میشه. خب اینجوری باید این مردم زجرکش از بین برون که این آقا و این رژیمش سر پا بمانه و این یه مسئله اساسی مردم رو نخواد با این مردم حل کنه. آقا این مسئله اتم یه مسئله است مال ایران با مردم ایران. شما تا سال 2003 بنابر مدارکی که حالا دیگه لو رفته قصد داشتید بمب اتم بسازید، لو رفته متوقف کردید، حالا میگید نمیخواید بسازید. وقتی نمیخواهید بسازید این مسئله چرا با مردم حل نمی کنید؟ خب بپرسید از این مردم. اگر گفتن آقا ما الا و للا میخواهیم که این سانتریفوژها اورانیوم غنی کنند و
ما انبار کنیم، اونم که سطح اورانیوم نداریم به اندازه کافی. خب شما بکنید، اگر نخواستن متوقف کنید، این بساط جمع کنید، علت این تحریم ها از میان برود، این ملت بتوانه نفس بکشه. چون این آقا نمیخواهد به هیچ قیمتی هیچ ارزشی برای رأی شما مردم ایران، برای زندگی شما مردم ایران، برای حقوق شما مردم ایران قائل بشود، میگه با جان شما بازی میکنه. راحت. خب بله، ایران گرفتاره نه یک ویروس، سه تا ویروس. این من در مصاحبه با یک خبرنگار امریکایی گفتم، یک ویروس که ویروس استبداده، که خود این ویروس چندین و چند ویروسه، یکیش ویروس دروغ، ویروس جنایت، ویروس فساد، ویروس بیعتمادی، ویروس از خود بیگانه کردن دین، ویروس دولتی رو خدمتگزار هدفهای قدرت کردن در منطقه، در جهان، به قیمت فقر، مرگ، خشونت، آسیب‌های اجتماعی که مردم ایران گرفتارش شدن. این یه ویروس. این ویروس هم مال این 40 ساله نیست، تاریخ ایرانه. مرتب جان و روان این ملت رو این خورده، نیروهای محرکه حیات این ملت رو خورده. 3 بار هم در یک قرن این ملت جنبش کرد که بلکه این ویروس از این ویروس خلاص بشود. اونها که باید خیانت نمی کردن کردن، استبداد بازسازی کردن. یک ویروس دومی این تحریم های آقای ترامپ. امروز شما مردم ایران متوجه می شوید که هدف این ویروس ها ضعیف کردن این رژیم نیست، هدف این ویروس ها ضعیف کردن ایران است. قدرتی که ایالات متحده هست، روزی خود را تنها ابرقدرت می شمرده، حالا در انحطاطه و تنها منطقه هم که مانده بر سرش جنگه و درش جنگه، منطقه خاور میانه که نفت دارد، که گاز دارد، که منابع معدنی دیگر دارد. خب اینجا اگر یک ملت های توانمندی باشند، اقتصاد های شکوفا و نیرومندی داشته باشند، دولت های حقوقمندی داشته باشند، مردم حقوندی داشته باشند، پیشرو و در رشد، خب اونها این مردم داشته های خودشون رو به این آقای ترامپ نخواهند داد. پس او برنامهش تضعیف این کشورهای منطقه است. به این برنامه همه دولت‌های آمریکایی عمل کردن. نگاه کنید دیگه، نگاه کنید که از گروگانگیری به این طرف بر سر ایران چه آمده. دستیارش هم همین رژیم ولایت مطلقه فقیه، وسیله دیگه ای نداره، از طریق این رژیم عمل میکنه. نگاه کنید که بر عراق چه رفته، نگاه کنید بر افغانستان چه رفته و چه میرود، نگاه کنید به مصر چه میرفته و چه میرود، بر سوریه چه رفته چه میرود و و و. این هم ویروس دوم. ویروس سومی هم این ویروس کروناست که این آقایان با تشریفات رسمی وارد کشور کردن. حالا میخوان این رو به عنوان سلاح از مردم کشتار کنه که اونا بتونن در دنیا بگن آقا ما وسیله نداریم، امکانات نداریم و این تحریم ها رو بردارید تا ما بتونیم با این بیماری مبارزه کنیم، ولی اون کشورهای همسایه هم از ایران سرایت میکنه و اونجا اونا رو بیچاره میشن. خب آقا این حرف شما رو از این طرف اینو میشنوه، از اون طرف میبینه که پزشکان بدون مرز دعوت میشوند، بلند میشون، با تجهیزات میان تو فرودگاه سپاه برشون میگردونه. کار چجوری قبول کنن که شما واقعا برای مبارزه با این بیماری مشکل داری؟ سوالی ها؟ جواب داری آقای خامنه‌ای به این سوال؟ شما آقای روحانی که اصلا نه سر پیازی نه تای پیاز هست، به هیچ حسابی نیستی. وزارت خانه خارجه شما به اینا ویزا داده. بعد یه پزشک مینویسد که آقا این وزارت بهداشت اصلا دست سپاهه. یک الان توی فرانسه، تو آلمان، امریکا یه ویروس آمده، میگه 5000 میلیارد باید خرج این مبارزه با این ویروس بشود. کشور بیچاره ما 3 تا ویروسه. خب چیکار کنیم؟ دست روی دست بگذاریم و بگوییم که
چون ما گرفتار این سه ویروس هستیم دیگه جبره دیگه حضور چیکار کنیم؟ حالا بسپاریم به خدا دیگه، چقدر از بار این ویروس خواهد کش دیگه چیکار کنیم؟ آه نه در نه دست روی دست باید گذاشت، نه تسلیم تقدیر ویروس شد، تقدیر ویروس فرموده. قبلا عرض کردم دوباره عرض میکنم، پزشکان ایران، پرستاران ایران، داروسازان ایران و همه اونها که در خدمت این دستگاه پزشکی هستند، اینها در صف مقدم این جنگ تعیین کننده هستند. ایران نیروهای محرکه مهمی داره، دانشگاهیان، دانشجویان، معلمان، زنان، کارگران، کادرهای اداری جوان، اینها میباید به یاری این کادر پزشکی برخیزند. شنیدم که برای مددیاری تعداد کمی رو تقاضا شده، 750 هزار داوطلب شدن، بسیار ستایش آمیزه. پس این نیروهای محرکه اگر مراقبت بکنن، که مراقبت هایی که پزشکان میگوین، که خود مبتلا نشوند و با ابتلای این بیماری مبارزه کنند، به طوری که بار بسیار سنگینی که بر دوش کادر پزشکی هست کاهش پیدا کنه، بتوانند مهار کنند این بیماری رو، میشه از این ویروس خلاص شد. و هرگاه این پیروزی به دست بیاد، فردا دیگه غیر از امروزه شما مردم ایران متوجه میشید که توانایی هایی دارید که ازش غافل بودید. پس میتوانید با اون ویروس اصلی که استبداد است هم با موفقیت درگیر بشوید و با پایان دادن به استبداد این ویروس تحریم ها را هم بی‌محل کنید. خب اگر شما به کوشش برخواستید و بر هر سه ویروس پیروز شدید، البته در جهان میشوید الگو. همکنون هم رفتارهایی که در ایران مشاهده می شود، از فداکاری پزشکان، از آمادگی جوانان، جای دیگه دنیا به این وسعت مشاهده نمی شود. گاه در کشورهای غرب مناظری هم مشاهده می شود که آدمی در می مونه. این دیگه چجورشه؟ پس شما می توانید و باید الگو بدیل بشوید. این مبارزه یکی از دستاوردهای بزرگش این است که شما بدیل خود میشوید، انسان دیگری میشوید، انسان حقوندی میشوید، انسانی میشوید توانا که به جبر استبداد میگوید نه، به هر جبری میگوید نه. ما ایرانی ها بودیم که فهمیدیم استقلال از آزادی جدایی ناپذیر. هنوز در جاهای دیگه دنیا اینطور نیست. این جدایی ناپذیری خود محک است. اگر در کشوری آزادی نبود و مدعی شد که من استقلال دارم، دروغ میگوید، در موضع یا مسلط یا زیر سلطه. حالا کشور ما در موضع زیر سلطه است، به لحاظی که نیروهای محرکه را دست میده، پول از ایران میرود، نفت رو زور میزنند بفروشن، تحریم نمیخرن، ولی بخرن، هر چه بخرن میفروشه، گاز میفروشه، چند میلیون ایرانی در خارجه. پس در موضع زیر سلطه است. وقتی کشوری در موضع زیر سلطه هست، بگوید که آقای خامنه‌ای من استقلال دارم، خودم تصمیم میگیرم، دروغ میگه. آقا تو نه تنها خود نمیتونی تصمیم بگیری، حتی بدتر کردی وضعیت رو نسبت به استبدادهای سلطنتی قبلی، برای اینکه قدرت امریکا را آوردی، کردی محور سیاست داخلی و خارجی. ایران را هم گرفتار 9 جنگ کرده بوده که این ویروس هم اضافه کردی شده 10 تا. پس نبود آزادی میگوید که استقلال هم نیست. وقتی کشوری استقلال و آزادی ندارد چه میشه؟ میشه این، یعنی مرتب که قدرت خارجی، سیاست خارجی محور میشه برای سیاست داخلی، چنان که در قضیه ویروس هم عیناً همینه. به ملاحظات سیاست خارجی برای یک زد و بند در با دنیای غرب، خصوصا ایالات متحده،
آقا آمده با اهل بیروت کرده سلاح به جان کی هم میانداخته به جان مردم ایران. خب حالا ممکنه بیاد و بگه که آقا نه اینا دروغ، مگه این آقا نوشته باشه؟ هرچه اون نوشته راسته. بسیار خوب، دروغه. آقا بگو ببینم از آذر، آخر آذر تا وقتی در قم دو نفر مردند و قضیه رو شد چرا مخفی کردید؟ تازه بعد این آقا آمد سخنرانی کرد، آقای خامنه ای گفت بعضی ها چو انداخته بودن که ویروس کرونا آمده که مردم نرن پای صندوق. تماشا بکن، این آقا میگوید خداوند ایشون رو ولی امر مردم ایران کرده. آخه خداوند همچه جنایتکاری رو حاکم بر مردم میکنه؟ تازه بعد از انتخابات آقا گلایه دارد که کسانی این حرف زدن. خب بعد که این مراجع گفتن آقا این باید طبق نظر پزشکان عمل بشود، مردم نیان از خانه هاشون بیرون، با هم در نیامیزن، این بیماری رو گسترش ندن. حالا آقای سیستانی که میگوید اگر کسی بیمار این بیماری رو داشته باشه و به عمد بیاد بیرون و دیگری انتقال بده، این در واقع حکم قاتل رو داره. خوش اینا رو چرا شما نگذاشتید مردم بفهمن؟ عکسش هم شد اینجور رفت تو ذهنها که این روحانیون نمیذارن این مثلا در حرم ها بسته بشود، نمازهای جماعت تعطیل بشود. ایادی شما چرا رفتن در حرم حضرت معصومه رو شکستن؟ یعنی میفرمایید اونایی که میرفتن و قبلا هم شغل شریفشون بود دیگه، به حسینی آقای منتظری حمله کردن و بعد پلاکارد گرفتن دستشون به خطاب به این آقای روحانی استختر انتظار شد شماست، اینا عیادی شما نیست؟ اون جن و پری که میفرمودید اینا نیستن؟ آه این قضیه. پس در واقع شما مردم ایران این ویروس باید حمله میکرد، این آقایان هم میباید به جایی که جلوگیری کنن خودشون شدن پیش مرگه سرایت دادن. حالا شمایید و این ستا ویروس یا به خفت و تسلیم شدن تم میدید و خود می سپارید به این ویروس یا بر می خیزید. برخواستن هم اینجوری نیست که بیا الان که شما بهم بگم بیاد بیرید بیرون جنبش همکانی بکنید و تو خیابان ها رو بر کنید، نه، حالا که در خانه ها باشید تغییر بکنید، وجدان پیدا کنید به حقوقتون. حقوق پنجگانم در اختیار است. شما دانشگاهیان، شما جوانان، شما معلمان، این حقوق رو تعلیم بدید، از این فرصت استفاده کنید، با این وسایل ارتباط جدید رابطه برقرار کنید. قابل کنترل هم نیست و می توانید کاری را که سانسور نمی گذاشت حالا می توانید بکنید و یک نسل وجدان یافته به حقوق، حقوقن عامل به حقوق، آماده برای زندگی در استقلال و آزادی، بدین ترتیب میتواند پدید بیاید اگر همت کنید، اگر مسئولیت بشناسید که در گروه وجدان و حقوندی است. امید که این وجدان را میابید، همت میابید و مسئولیت میشناسید و وجود شما سراسر امید میشود به پیروزی، توانا از این مبارزه با سه ویروس پیروز بیرون میایید. شاد و پیروز باشید.